خصوصا سپرک هچیک دی وحدتی مسئلی اصل بله وحدت یعنی ممکن دی افراد کنیس واقعا شفقت به اسلام حسابی که دی مسئله و زردوک پو اما دی مسائل که تو مشس کن افراد که توز بیان بید که نتی شیعی مبانی کن لانکار به حتی کلهب نتی شیعی اصول مبرز واضح ان اصول لانکار به حتی کلهب سپرک هچیک دیون لنگتل تارگوس دیونی شتیان دفاع بارگوس من جمله مثلا زرد نتانا کوی باری مسائل جزئی و اختلافات جزئی دون پینگن دوکسه چی چاد دی مسئله مطرح یو تمید داره مطرح یو ده آیا واقعا دی مسئله صحیح نه غلط صریح قرآن و صریح اهل بیت خلاف این مگر مسئله ولایت جزئی نه واقعا فکر بس مسئله ولایت علی ابن ابی طالب ولایت اهل بیت جزئی معمولی مسئله گی نه غنا يرى شتت يا إمام باقر صلوات الله عليه في أقبس كسل مولد بني الإسلام على 5 على الصلاة على الزكاة ديوبين كونسنا كسل مولد وعلى الولاية ولاية أهل بيت ولاية علي ديك إسلامي بنياد جق بسون بنياد نابود شنا إسلام نابود مشاتا و دیکنا درنگ ای بنیاد گامبا بسا محکم پو جناب امام باقر علیه السلام اس کسل مولد ولم ینادی بشی مثل ما نودی بالولایه ولایتی کا تاکید و اهمیت به حساب چگ ینگا مطلب چگ نه فیاق نه روزا نه زکات نه حج اهمیت تا مسوممت اگر فرض باش چیک چیز فیقه که تو انکار بنا ریگنا اتحاد بچینا اگر حج لا انکار بنا و دیو ولایت حج بسان زکات بسان بسریح امام باقر صلوات الله علیه روایت پو صحیح گامس قبول به این امام باقر اسمولد ولایت سو چگو چیشیمد اما دین کچیگیز بینگد جزئی مسئله این از سوی که عمل بچین امام باقر اسپرا یدی افراد کن اسپرا عمل با خود فکر باز کتس افلا تعقلون تعقل چیه ما با این دی مسائل باریانو آیه تبلیغ ولایت گاما پتا یده نس جزئی یعنی مطلب کلی گاما زربین نگاتان فرصت آمد یعنی خدمت لمثال چاچیگ نیامبو آیه تبلیغ ولایت یاد پیغمبر لخدا اس کسل موز و این لم تفعل فما بلغت رسالته تمام شیعی علماء کن گامس کسل مولد که اگر یرس یا پیغمبر علی ولایت غدیر اعلان که تو مبنا فما بلغت رسالتا درنگ سقپا بسکن پوگامت چو سونسین یرس چنگ تبلیغ رسالت من مبس بند سوخسین درنگ سقپا پیق تنچوز درنگ سقپا زکات تنچوز درنگ سقپا احکام اسلامی تنچوز دیون من مبس بند سوخسات سوخس ولایت عمل سیکا دی تمام چیزات کنگامت دی مل سیکا اما ولایت درنگ چغو ولایتی ترازول جنتے دی آیان مطابق بیان بید آیه دی مسئلو جزئی نا علی ابن ابی طالب ولایت جزئی چاہتا و یا روایت شیعه سنی گامس نقل بید من لم یعرف پیغمبری کسل امام زمانه مات میتتا جاهلیه اگر گاه سوچی گاه کری زمانی امامی معرفت کا تومید نریگنا خوزس نریگنا جاهلیت و یان تعبیر چی که کفری مود انزرد مثال دی مسئلو جزئی نه چانا واقعا دیون گامی باری انگاتس فکر بارگوس من جمله اهداف وحدت یا چیک چیک سوک هدف پو نتی اتحاد اسلامی چین پرچم اسلام خطو آخر با انزیس گا اسلام پو اسلام منهای ولایت و غدیر خومی آیه ولایت نازل سو پیغمبر اس آیه مطابق عمل بس دکن دی آیه بابس نتان شیعه گنگما کل متفقون على هذه الآية که اليوم اکملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دين اسلامی که ولایت علی و تنگ مثال دی اسلام بکھتو آخر برگوز دیں اتس اسلامی که علی ولایت متن ارزش مد کی اسلامی که علی و اهل بیت ولایت یو دی اسلام بکھتو آخر برگوز نتنگان ماس نیدو خطا چی بس کرشین اسلامی غتی شیعی رکن ترین عقاید کن زباس خطا آخر بنیان متا اصلا نام معنی ولایت مسئله میفینچا
دشمنان اسلام کنیش چی لس بس تخریب خراب کارانه لس تاریخ مسلم یعنی یوتان دون مفهیم انگتش چی بس خطا کرچس این مگر انگتنگ امی وظیفه مین انگتی ای باقی مسلمانان کن لهدایت بو شیعی طرف لکیوم و انگتس انگتی ارکان انز بس کن شیعی طرف لحقی طرف ل چی بس کن چس این نتنگ امی واقعا اگر نتنگ باقی فرقه کنی که شفقت چنه شفقت پو دی که چارگوشین و اگر بھائی کا تو چنه بھائیو دی که چارگوشین که کن حق ننیومر بایود پو کن قرآن ننیومر کن تمسک به اهل بیت ننیومر کن زلالت و گمراهی نوید دی زلالت و گمراهی انو کیون سے نتنگ ننیومر بچا اسلام حقیقی کنگا هدایت و کنگا اشراف بچا دیو مهم انده اگر واقعا شفقت واقعا کن چوسی فونو شسنا فونو المؤمن مرآت المؤمن کل سهیلم پستون کل امیر المؤمنین ولایت پستون کل امیر المؤمنین مقابل بیز کن کنین نقایسونستون دی نقصون یود زره دیو مدنارک نه چی فایده یاد کو گمراهی شخص قیامت لجهنم الهب چوبنا آیا دیو فونی لزینه اصلا اخوات لس دیو اینا لذا بنابراین اتنگ مس واقعا دیون گامی کا غور و فکر بارگوس من جمله ینگ مسئله چی کچیگیز دی مسئله باریان وزرت واقعا تاریخ مسلم انکار بد امیر المؤمنین مساوات چی انگتس وحدت مباین امیر المؤمنین چوب چته دوکس خاموش دوکس اعتراض مبس او ده مسلم تاریخ انکار چیک داره دین و سونده مثال واقعا امیر المؤمنین خاموش دوکس بینا امیر المؤمنین اس خلفا کنی مقابل یعنی اعتراض مبس بینا مگر حضرت زهرا سلام الله علیها ینبوز گوزگوی کل هبکن بسوین غیر از امیر المؤمنین ینبو تمام صحابه کنگامی کن اقرار لرند پا اقرار مگر غدیر خوم ینگی اعلان ولایت مسوم مینا امیر المؤمنین من منگان یرائین مینا تمام صحابی کن اقرار لس کری نا پیانوک ابن عباس و کری خاص صحابون نیمبو اعتراضی جلسه شخص اصلا دیون گاما مسلم تاریخ اصلا غتس انکار بچه یعنی چی خود باقی مسلمان کنیز کنتی کتب کنی انوز بس انگانا یرس انکار به معنا پوچیود خود با شخشقیه مسلم تاریخی مطلب چیگین که امیر المؤمنین فیق پوست دیون گاما اعلان بید پا اعتراض بید پا ها مطلب چیگ جنگ متنز بس کونا مقابلین جنگ متنز علت پاندن کری فیق پوست کسال مولیود جنگ چیه متنز جنگ تامو جایز این من اما یک مسئله چی یعنی مطرح بید کرز دکنه متنز ره مثال خود اهل سنتی مشهور صحیح کتاب المسلم انده مثال صحیحین زرشین بخاری و کتاب مسلم صحیح مسلم ادینو کوئی صحیح روایت نه مطابق کنتس نقل بد علی خاموش مدوک زره دی روایت پولا ینتنگ مس نمابوس قال عمر خلیفه ثانی کوسس ابن عباس لمخاطب بس زرد دی روایت پو صحیح مسلم و باقی اهل سنتی مشهور کتاب کنیا یوں سیود مخاطبا لابن عباس چی زرد عمر زرد فرأیت ما هو ابو بکری مسئله و مدرح بید کی میونیس ابو بکر خلیفه رسول الله قرار تنس اما لابن عباس کرنگ نچک دونا علی ابن ابی طالب کنتنگ اسکاس قبول مبس چی کسال مولد فرأيت معه لابن عباس وعلي ابن أبي طالب كنتن يسكاتهم سو أبو بكر چيتهم كاذبا رزون تنكن يعني كنتس أبو بكر رزون تنكن شسبت بين كنتن يسكات ديو صحيح بخاري يود غلط من صحيح بخاري صحيح حديث آسمان گناهگار کنتن اسکا ابو بکر گناهگار شسپت زرکان پو عمر ینکان پو ابن عباس ایتو بوس ابن عباس مفسر بزرگ اسلامی ابو بکر عمر خلیفه ثانی باقی مسلمین غیر الشیعه آسمان گناهگار غادرا غداری بکن کنتن اسکا شسپت بین ابو بکر غداری بکن و خائنا خیانت بکن
خود عمر زرد عمر لگنا پتاسون رأیتما یعنی شسبت پین یعنی علم یود پین رأا علم معنی یون چین عربی کلامیانو دره رأا یعنی یقین یود پین دی مرحله کا کنتس کو خائن شسبت پین کاذب رزون تنکان خیانت بکن غدار بکن دیکن چی زرد فرأیتمانی دیکن ابو بکر اسنا خلیفه چوس دو اینن کنتن اسکاس نان قبول مبس فرأیتمانی کنتن اسکا نشسپت پین عمر کاذبا رزون تنکن آسمن گناهگار غادرا غداری بکن و خائنا خیانت بکن عمر سانزرت و دی حدیث پو عمر آخری زندگی مراحل بیان بس کنین یعنی هرگز علی کونگا قبول مد پا عمر لدیو قرائنی کا پتا سونده نه فقط قبول مد رزون تنکن شسا یک مرتبه قبول مد دیت و چوب چهت دوگد نه اصلا رزون تنکن خیانت بکن گناهگار دیون شسپت بین دیونا کتب مسلمی صحیح مسلمی مسلمان کن گامی نظر صحیح این می کتاب چی دیان دیو یود دیو مزر بدوک چی ننی اصلا بس جاک چی نه دیو عمر زرکن ینکن پو ابن عباس و علی ابن ابی طالب و دی باریانوک حدیث شانه دیکن انگتز زرچن نه امیر المومنین خاموش یود پین چوب چته یعنی چی بله قتال ما باز دیو مطلب دیگر چین امیر المومنین صلوات الله علیه کون ادرسه جنگ متنس مقابل لما بین کری حقیانوک جنگی زریکا و دی بارین کسل مولد و ایم الله قسم بخدا لولا مخافت الفرقه افتچیک پو کسل مولد افتراق چه جکسمو کا تو مت پیننا بین مسلمین مسلمان کنی باریانوک و ان یعود الكفر دوباره کفر یومی جکسمو کا تو نامسون مننا و یبور الدین دین نابود چه جکسمو کا تو مت پیننا لکننا غیر ما کننا علیه دیرینگا امیر المومنین حالت پو دیو چمین ما جنگ تنگ سپین دیو مقابلی نظرد کون ادرس جنگ تنگ ما نه حق بیان با حق کی ہمیشہ بیان بس اعتراض بس کری حقانیت پو دنیا لروشن بس محجب است خود ابو بکر نه عمر نه محجب است اما جنگ ما تنگزرد جنگ چیه ما تنگز افتراق خطر و کفر بینی خطر و دین نابود چه خطر یود با لذا صبر فصبرتو دیگه نکسل بازنگاس صبر بس قیام ما بس لذا عزیزان گرامی اگر نتی بزرگان دین کنیس اگر نتی علماء محترم کنیس مراجع کنیس دی مسئله دی باره اسلامی وحدتی باره مسئله کتو زرنا نتنگ ما عقل دک پرگوس تعقل بارگوس کون ملسا چی که یود ممکن این مسئله زربا ضروری چید اخوت اسلامی باره مسئله زربا فلانه دیو اما نتس چود پرگوس کون دینا ایک مرحله چی که یود دیو زربا ضروری یود و دیو به عنوان مصلحت اسلام و به عنوان تقیه بیان بسین نه به عنوان حکم واقعی که نتس واقعی دینا چا یود پو اگر واقعی کا تو چنا مثلا اگر مسلمان کن نتی نفس کا تو سونا عین نفس این ایرس تو برگوز ده مثال ایرس چیه متن این نینا من کوی مثلا فرض بس تمام فنوی احکام گاما جاری چارگوز مثلا نیکو بهش چارگوز مثلا تمام گاما و در حالی که نتی اسلامی فقه نوید اگر نتی مسلمان کن نشی غیر اشیا دنیای کرگل نه ینتس توز ده یعنی جبیر سی تکبیر پیانگاتا دعای لحبت دعای اما کوی برای دعای بر علیه بزرد یون چی بس جایز شچین لذا اگر علماء اسلام کنیس دین یک مسئله زرنگاتا چود پرگوز کون مرحله چی که یود دیوزر بی مصلحت یود موقتا اما نتس دین اسلامی احکام واقعی طرف لا توجه بسه و دیون نتنگ لچود پرگوز ها یک مسئله یود که نتنگ مسلمان کن مسالمت آمیز زندگی باید پو نتنگ نکن چم سے دک باید پو دیو کرنگ مسئله گین دیو لنگتس نتی عقاید زبار گوش اسمین هر اگر انسوسی عقاید پو خیلی جخص تمسک بسه یک مرتبه نتنگ اهل سنت مسالمت آمیز زندگی بچه نه فقط اهل سنت بلکه کفار مسالح نیم بونگتس مسالمت آمیز زندگی بچه این شیعه واحد دنارگ اسلامی یعنی باریانوک مطلب چیک و فرقه گین کی تمام گروه مسلمان غیر از ناسبی و خارجی
کنگامی خون محترم ششسین کنایم با جنگ با جایش ششسمین کنایم با نکاح با جایش ششسین قطی اهل بیت تعالیمی مطابق اگر کن مریض شن عیادت لسون زریود اگر فرض بست تشیع جنازی بارینو قطن لتوسیه بسیود اصول کافی باب تقییت صفحه نمبر 219 مثلا دیون به عنوان تقییتان اما توس دینگتس تل لس کچیک بید مثال غتی یل کنیانوک در حالی که دی حساب ضرورت میتن سوس اهل سنت ریا بفیق بو مثال دیو چی تقییه گین اصلا یعنی چی وحدت اسلامی گین اگر غتل تنریگنا اصلا دی طرف لضرورت میت گنگمار تخفایود غتی شیعه عادل دوک پرگوشین شیعه فاسق رگبنا فیق صحیمین شیعه مجهول الحال رگبنا فیق صحیمین و اهل سنت نغتی نظر اصلا عادل من کی فیق چی بس صحیح چاد اگر گامل سچی تقیه یدنا دینگت اللمعه مطالعات و شهید اول شهید ثانیس طریقه بیان بسه اگر گامل سچی تقیه یدنا رگنا صورتن کنی جماعت بزر نه واقعا حمد زبچه سورال زبچه نیمبود یا تو رکوع چچا نیمبود سجدیان چچا اگر گامل سچی تقیه که تو یدنا رگنا لذا مرحوم صاحب وسائل الشیعین اصلا دی حدیث مدرح بس نظرت پیق باید بود دسو چیر یبنا من لا یقتدا به زره یعنی دی افراد کنیر یبنا کی فیق بو صحیح منن اقتدا بو جماعت لبو اما بارگوسنا تقییتا مثلا لذا دیون گاما مسالمت آمیز زندگی بو خوران چیگین غتی اسلام اس نتی اهل بیت اس اجازت اسمید که دیتو اخوا مثلا فرض بس باقی مسلمان کن نه جنگ باید پو باقی مسلمان کن کنی شق لوک باید پو دیو واحد نتی شیعه اسلام اس دیو نتا اجازت اسمید باقی فرقه سگن توس چناری نتا شیعه کافر شسپی مراحل کنی کایود مثال لہذا دیون توجه دوک پرگوس اگر نتی علماء کنیس نتی بزرگان دین کنیس مسئله زرنا مصلحتی و دیو حکم واقعی من و نیسر سینگتا دیو مسلم اینگتی بزرگان دین کنی دیانو مراد کوئی مرادن اینن که اینگتس اگر گامل سچی همبستگی بنا مصالحت نیم بو دوگ نریگنا غتی چوسی رکن کن زبه غتن ل اجازت اسفمد اصلا بلکه غتن گامی فریضه این چی بس از اسناریگنا باقی مسلمان کن شیعی طرف ل هدایت بو نقائص کن بیان باید بو متاعین خلفاء مزرزر سام سنگتی زیارت یود سام سنگتی دعا یود اهل بیت کنیز دون غتا تعلیم تحسین ده دیون باید بیان چار گوشین زره دیون بیان چار گوش ها یک مسئله چی گاه غتی عوام کنیز گالیک تانا فحش تامی مسئلو دیو شیعی علماء و شیعی دینی کا مزبیر برگوشین دی افراد کنیز ادین مسائل تو چو یک پالیسیک بس این شیعی خلاف غتی شیعی غتی معتبر کتاب کنین اصول کافی یود بحار یود دون غتی معتبر غتی علماء عاملین سیره این اهل بیت سیره اهل بیت سینی تنا دون گاما بیان بس یود غتی احکام اسلامی شیعی اراکین کنی طرف لا ارکان کنی طرف لا تاکید بس یود باید دی تاکید کنی که غتس عمل بس و غتن گامس کوشش بارگوس چی بسین تمام مسلمان کن گنگما غتی دین یانو جغ پی حتی غتی شیعه کن لا دینا دین پی جغ سے و هدایت باید پی باقی کن لا هدایت باید پی و غتی دین کن لا مطالعات سے دین ارکان کن چین سگزره دیون لا زیادت دفاع بس دنیا اللہ روشن باید پی انشاءاللہ خداوند متعالیس غتن گنگملا قرآن نا اہل بیت نا تمسک باید پی باقی تمام مسلمان کن گنگما انشاءاللہ کنی تعصبی دی عینک پو کنی چشمے کن لنے قرآن اہل بیت واقعی دی مطلب کن لا کن گنگما درک شیخ خداوند متعالیس توفیق تنشیق وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین واللعنة على أعدائهم أجمعين. علي يا علي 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 يا علي نظری زلوت خورمت به من شکست دل کن تو که یار دردمندی تو که یار بینوایی نظری زلوت خورمت به من
شکست دل کن. تو که یار دردمندی، تو که یار بینوایی. علی علی یا علی، علی علی یا علی، علی علی یا علی، علی علی یا علی. نظری ز لطف و رحمت به من شکست دل کن. تو که یار دردمندی، تو که یار بینوایی. نظری ز لطف و رحمت به من شکست دل کن. تو که یار دردمندی، تو که یار بینوایی. علی علی یا علی، علی علی یا علی، علی